تا به حال به کلمات وارونه دقت کرده ای؟ گنج جنگ می شود، درمان نامرد است و کاخ خاک می شود، ولی دزد همان دزد است، درد همان درد است و گرگ همان گرگ. آری، نمیدانم چرا من نم زده است و یار رأی عوض کرده است. راه گویی هار شده و روز به زور می‌گذرد. آشنا را جز در انشا نمی‌بینی و چه سرد است این درس زندگی. اینجاست که مرگ برایم خانه ای گرم می‌شود، چرا که درد همان درد است. یا صاحب الزمان، دلم آرامش وارونه می‌خواهد، یعنی دلم شما را می‌خواهد.